سرعت گوشی رو قراره ببریم به سرعت نور، همینجوری سرعتش رو زیاد بکنیم که دیگه حال بکنیم با گوشی. امروز قراره که بگیم آقا سرعت گوشی چیکار کنیم زیاد بشه. بزن بریم. سلام به آلفاتکیای عزیز، من امیرم. من مجید. خیلی دوستتون داریم و خوش اومدید به ویدیوی جدید خودتون. خوب گفتی که دوستتون دارم. نمیدونستید ما دوستتون داریم. این همه تو کامنت های قلب و بوس و اینا میفرستیم، نمیدونستید دوستتون داریم. دمتون گرم. خیلی خوش اومدید به آلفاتک و ویدیوی جدید خودتون. امروز قراره سرعت گوشی رو ببریم بالا. یا اگه آقا هنگ میکنه بهتون بگیم واسه چی کند شده گوشیتون، واسه چی داره هنگ میکنه و راه حلاشو بهتون بگیم و مرحله به مرحله بریم جلو. فرقی نمیکنه گوشیتون میخواد پرچمدار باشه، نمیدونم 100 تومن 60 تومن پولش رو داده باشین، یا اصلا میخواد گوشیتون 2 3 تومن باشه، 5 6 تومن باشه، 10 تومن، اصلا اینجا قیمت ملاک نیست. چون اگه یه سری چیزا رو رعایت نکنی سرعت گوشیت میاد پایین و یه سری چیزای خیلی کوچیک رعایت بکنی سرعت گوشیت میره بالا. به تا وقتی که سرعت پایین نباشه بالای دیگه. آره دیگه چیز طبیعیه. اولین چیز اینه که استفاده شما چیه. مثال میخوای آقا شما بازی بکنی، حتما باید بری سراغ گوشی‌های گیمینگ. اگر میخوای تولید محتوا بکنی حتما باید بری سراغ گوشی‌هایی که سی پی یو خوب داره، حافظه بالایی داره و از اون طرف دوربین خیلی خوبی داره. پس اینو اول کار مشخص میکنی، یه چیز کاملا بدیهیه. و اگرم بازم یه مقداری شک داری که آقا مثال میگم توی این گوشی اون گوشی موندی، یا مثلا میگم اینقدر پول داری میخوای این کارو بکنی، سریع یه کامنت برای ما بذار یا دایرکت اینستاگرام ما در خدمت. دومی چیز امروز اولش فکر کنم یه 10-11 تا مورد آوردیم براتون که گوشیتون مثل موشک کار بکنه. دومی چیز سی پی یو مناسبه. یعنی چی؟ یعنی شما اول از اون کارهایی که فهمیدی چجوریه بعد سی پی یو خوب باشه. برندهای مختلف کامل براتون توضیح دادیم، نمیدونم برای چه گوشی باشه خوبه، مثلا این سی پی یو برای این گوشی زیاده، گوشی مشکل پیدا میکنه، همه اینا رو براتون توضیح دادیم. پس سی پی یو خوب باید استفاده کنه. همین الان 2 تا سی پی خوب بخوای بگی چه شرکتایی میگی؟ اسنپ دراگون و به تبع بعدش دیگه دایمنسیتی و بعدش هم دیگه پس اپل. نه اپل که اصلا هنگ نمیکنه، سرعتش هم پایین نمیاد. توی گوشی‌های که بیشتر دست مردمن اپل معمولا دیگه به خاطر سیستم، حالا نگید فن اپلی داره خدای هنگ نمیکنه، ولی دیگه واقعا همین اپل هم هنگ میکنه که باز اونجا این یه سری موردا داریم اگر رعایت نکنه هرچی هم آقا واقعا گوشیدم اپل هم باشه نوع هم باشه گوشیت هنگ میکنه. ولی خب توی اندروید اول اولویتتون اسنپ دراگون باشه. سی پی یو که مجید واسهتون توضیح داد به تنهایی کارو براتون در نمیاره. ما اینجا یه حافظه و رم خیلی خوبم میخوایم، یعنی رام و رم. آره رام و رم دقیقاً. و اینا مکمل همن. آقا شما اگر چه میدونم بیای یه سی پی یو پرچمدار بخری ولی از اون طرف مثلا رم گوشی 4 باشه، خب قاعدتا کار در نمیاد. البته هیچ وقت هم نمیاد تولید بکنن سیستم میخوای. ولی خب موضوعی که هست اینه که آقا با توجه به اون نیازی که اول مشخص کردید واسه خودتون، اون رام و رم رو انتخاب بکنید. مثلا آقا اگه یه فردی هستی که خیلی عکاسی میکنی، قاعدتا باید دیگه حداقل 256 داشته باشی. خیلی نکته مهمه. اگه 128 داشته باشی سریعا پر میشه و پر شدن گوشی منجر به هنگ و کندی سرعت میشه. دقیقاً نکته بعدی همینه. شما وقتی گوشیت هر چی هم میخواد آقا حافظش 1 ترابایتی هم باشه، وقتی گوشیت 70% 80% اگر دیگه خیلی دیگه بدبخت باشی 90% 95% گوشیت پر باشه فرقی نمیکنه. ممکنه که گوشیت بسوزه، هنگ بکنه، خوشبینانه ترینش اینه که هنگ بکنه دقیقاً، یا اطلاعاتت از بین بره. فرق نمیکنه گوشی چه مدل باشه. معمولا ما حتی برای اپل هم میخواد iOS شو ورژنشو آپدیت بکنه میگیم آقا گوشیت 70% پر باشه. چرا؟ چون خدای نکرده اگر یه مشکلی پیش اومد اطلاعاتت میره، گوشیت خاموش میشه و بعد کلی هزینه بکنی آیا بیاد گوشی بالا یا نیاد بیاد. آقا یه چیز عادیه دیگه. آقا هادی چوپانم با این همه گندگیش مثال دارم میگم 500 کیلو بخواد بار بلند بکنه نمیتونه دیگه. شما خودتون غذا میخورین وقتی شکمتون پر بشه میتونین چیزی بخورین یا اصلا نمیتونین حرکت بکنین، اصلا حرفم نمیتونین بزنین. گوشی هم دقیقاً که خیلی مهمه و فرق نمیکنه گوشیتون حافظش پایین باشه یا حافظش بالا باشه. این بالانسه رو باید رعایت بکنید که اخطار نده، چون خیلی ضرر داره.
مورد بعدی که ما قبلا توی ویدیوهامون هم بهش اشاره کردیم و یه سری بدافزارا هست که اونا رو واقعا هیچ کاریش نمیشه کرد، کلا بک‌گراند اپاتونه، یعنی نرم افزارهایی که توی بک‌گراند گوشیتون در حال اجرا و شما اصلا در جریانش نیستید که اینو باید برید توی تنظیماتتون ببندید. حالا مثلا خود شیائومی یه گزینه داره بک‌گراند اپ، اون نرم افزارهایی که توی بک‌گراند اجرا میشن مشخصه، یه سری نرم افزارا واضح مشخص که استفاده میکنن، مثل خیلی از VPN های رایگان و شریطی که هم رمتون رو اشغال میکنه هم کلا گوشیتون رو اشغال میکنه و جایگزینش هم بهتون گفتیم که زاپیای میتونید استفاده بکنید و قدیمی بازه هم این نرم افزار رو میشناسن. مورد بعدی شاید خیلی‌ها بهش توجه نکنن، البته یه استثنای این وسط هست راجع به گوشی‌های قدیم و گوشی‌های جدید، اونم آپدیت کردن گوشیتونه. گاهی اوقات هست مثلا یارو رفته گوشی تازه خریده، میگه بابا من اینو ماه پیش خریدم چرا داره هنگ میکنه، حافظه‌اش خالیه، هیچ مشکلی هم نداره. ببینید گوشی‌ها قاعدتاً هیچ چیزی کامل نیست. زمانی که گوشی وارد بازار میشه درسته قبلش یه سری تست‌ها انجام شده، اما زمانی که تولید انبوه میشه و وارد بازار میشه یه سری مشکلات رو مرور پیش میاد. آره و کاملا طبیعیه. مثلا توی A15 ما مشکل داشتیم، آپدیت داده الان اوکی تر شده و آپدیت یه چیزیه که شما باید همیشه انجامش بدید، البته برای گوشی هایی که جدیدن و تا زمانی که ساپورت نرم افزاری دارن. مثلا 2 سال اینا اوکی، دیگه بیشتر از 2 سال شما مثلا J5 2015 دیگه تو لازم نیست آپدیت بکنی، علاوه بر اینکه حافظه‌تو پر میکنه. آره نخوای بری رام بزنی روش خودت کاستوم بکنی. هم این آپدیت هم خود سیستم عامل هم یه سری برنامه‌ها. آقا شما مثال دارم میگم، آقا گوگل تو نمیخواد هر روز آپدیت بکنی. شما الان بری داخل، اگر گوشی قدیمی باشه مثلا حافظه‌ت 16 یا 32 گیگ باشه، بری داخل تنظیمات میبینی که آقا 1 گیگ 1 گیگ و نیم فقط گوگل حافظه گرفته. یه دقیقه میری تو تنظیمات میبینی با 1 و نیم گیگ گرفته. خب اینا همش مال بروز رسانیه. خب یه سری نرم افزارا شما نباید بروز رسانی بکنی. چرا؟ مثلا واتساپ، اینستاگرام، تلگرام بروز رسانی بشه یا برنامه‌های بانکی باید بروز رسانی بشن، ولی غیر از اینا هیچ برنامه دیگه نیاز نیست شما بروز رسانی بکنید اگر گوشیتون قدیمیه، چون هم حافظه میگیره، هم حافظه هم که بگیره گوشیتون هنگ میکنه، گوشیتون داغ میکنه، کلا سرعتشو میاره پایین، بعد میگه ای بابا من چرا گوشیم اینجوری شده و فلان و بیسار اینا. پس گوشی قدیمی هم غیر از آپدیت نرم افزاری اصلا نیاز. آقا مثال الان من خودم XS دارم، از اون وقتی که iOS 18 کردم خیلی آسیب زده به باتری. چرا؟ خب گوشی آقا مثلا مال 5 سال پیشه، مال 6 سال پیشه. iOS 18 برای سری 16 و 15 و 14 اینا اوکی، مشکلی ندارم. بعد این اومده خب این سیاست خود شرکتاست. اپل سیاست خود شرکتاست، فرقی نمیکنه. جدیدن هم دارن اندرویدی هم به این سمت و سو میرن. سیاست خودشون آقا که این گوشی رو یه کاری بکنن که داغ بکنه، خراب بشه، تو زده بشی از این گوشی بری سراغ گوشی جدیدتر تموم شد و رفت. یه راز آلفا تکی این وسط بهتون بگم واسه خالی کردن حافظتون. وقتی که مثلا میرید پیش موبایلی، حالا ما خودمون نمیگم، میرید یه مغازه جایی میگین حافظتون رو خالی بکنین، یه راز کوچیکی که حالا شاید خیلی‌ها ندونن اینه که ما آپدیت‌های نرم افزارهایی که استفاده ندارید رو پاک می‌کنیم. یه سری نرم افزار خاص مثلا یوتیوب رو یه سری استفاده نمی‌کنن، گوگل و اینجور چیزا. الان جدیدا مثلا اسکایپ هم یه سری گوشی‌ها دیفالت دارن، اونو استفاده نمی‌کنن. برنامه‌های PDF ها رو نمیدونم، ورد و اینجور چیزا اونم خیلی، یا مثلا کیبورد خیلی میگن. ولی شما گوگل پلی سرویس و نمیدونم کلا چیزایی که مال خود گوشیه دیگه هیچ کاریش نکن، اونا رو دست بهش نذار، اون خودش باید دست بزنی یا میزنه متوقف شده. آره اون وقت مجبوری که گوشی تو فلش بکنی، چون یه سری فایلای خود بیسیک گوشی و نرم افزاری رو پاک کردی و دیگه کارش هم نمیشه کنی. تو همین تنظیمات امیر بمونیم، یه سری گوشی‌ها بیشتر روی اندروید، گوشیایی که رمشون بالاتره، گوشیایی که سی پی یوشون قوی‌تره، یه جورایی بخوام بگم گیمینگن، یه تنظیماتی داخل خودشون دارن به اسم رام مجازی. توی شیائومی ها هست، توی سامسونگ هم جدیدن من دیدم که شما وقتی بری داخل این تنظیمات، مثلا آقا 8 گیگ رم داره گوشی، دیگه 4 گیگ هم بهش اضافه کنه میشه 12 و این رم مجازی به شما اجازه میده اگر نرم افزار سنگینی داری، اگر بازی داری استفاده میکنی، چون رم گوشی تو بردی بالاتر، شما
آسون‌تر میتونی استفاده بکنی از سی پی یو و خود سخت افزار گوشی و این خیلی بهت کمک میکنه. اینو حتما انجام بده. دو تا نکته آخری که خیلی پیش پا افتادن اما واقعا مهمه رو میخوام واسهتون بگم که دیگه کارو جمع بکنیم. مربوط میشه به باتری و داغ شدن گوشی که کاملا به هم مربوطن. ببینید یکی از دلایلی که کندی سرعت دارید شما توی گوشیاتون به خاطر فرسایش باتریه. چرا باتری؟ چون منبع تغذیه گوشیتونه، داره انرژی میده به گوشیتون که آقا این منوه رو تو بتونی جابجا بکنی. اگه درصد باتری پایین باشه اذیت میکنه. آیفون ها این مشکل رو خیلی دارن. عجیب. زمانی که مثلا سلامت باتری میشه 75 70% زیر 20 که میشه گوشید انگار اگه خاموش نشه هنگ میکنه. آره. اگر خاموش نشه هنگ میکنه و این داغ شدن هم باز همینه. اگه باتریت سالم باشه ولی مثلا حین گیم باشی یا فعالیت بیش از حد توان سخت افزارت انجام بدی، دوربین زیاد استفاده کنی، از هات اسپات زیاد استفاده کنی، پدر در میاره، داغ میکنه گوشی، داغ میکنه و باعث میشه که هنگ بکنه. هیچ فرقی هم نمیکنه مدل گوشی چی میخواد باشه. اصلا هیچ فرقی نمیکنه. وقتی گوشی داغ باشه آقا نمیدونم کیو مثال بزنیم، ورزشکار خیلی خوبم که رو اعصابش مسلطه، یه روانشناس داغ بکنه اصلا دیوونه میشه. کریستیانو رونالدو وقتی اعصابش خورد میشه دیگه نمیتونه بازی بکنه. دقیقاً همینه، داغو میکنه همه چی. اینم بود ویدئویی که خیلی‌ها جدیداً باش درگیر شدن. چرا؟ چون جدیداً گوشی خیلی دارن میگن من 5 سال آپدیت میدم، 6 سال آپدیت میدم، فلان بیسار چی. شما باید حواستون باشه آپدیت نکنی، چون اگه جایی به بعد مجبوره. خب شرکت‌ها که نمیذارن متوقف باشن، همینجوری هی دارن گوشی تولید میکنن، پس مجبورن این کارو بکنن که شما بخوای بری سمت گوشی بگی خب حالا من گوشیم تا چند سال دیگه ساپورت میکنه. سی پی یو که آپدیت نمیشه که، مثل سیستم نیست که بگی خب حالا من سی پی یو عوض میکنم دیگه همه چی اوکی، یه رم اضافه میکنم همه چی اوکی. نه، حواستون باید باشه این نکاتو هیچ جایی واقعا بهتون نمیگن. پس این کامل جامع تمام شد. پس این ویدیو رو لایکش بکن، کانالم حتما ساب داشته باش، یه کامنت هم برامون بذار ببینم تا حالا واقعا همچین چیزایی شنیده بودین یا نه. شاید هم بچه‌ها یه سری نکات دیگه بلد باشن که ما بلد نباشیم. اونم واسه به اشتراک بذارید، پین می‌کنیم کامنتتون، یه قلبم می‌ذاریم روش. خیلی سپاسگزارم. خدا نگهدار تا حافظ، تا امید دیدار دوباره فردا.